بینندگان عزیز، هموطنان گرامی، سلام همه دستن در کاران مجله اجتماعی اقتصادی رو خدمتون عرض میکنم. در آستانه سال نو به 100مین برنامه این مجله رسیدیم. از اینکه بیننده این برنامه از سیمای آزادی هستید بسیار سپاسگزاریم. دستن در کاران مجله اجتماعی اقتصادی در برنامه امروز گزارشاتی رو با عنوان گوشت نوبر سالانه، خسارت سیل در خوزستان و خصوصی سازی یا انهدام تولید رو برای این شماره از مجله در نظر گرفتن. بعد از شنیدن اخبار به دیدن این گزارشات میریم. وضعیت دلخراش و سخت برای کولبران در زمستان. از بین مشاغل غیر رسمی، کولبری بدترین آنهاست. در کردستان 15,000 کولبر هستند. بی سرنوشت، نداشتن بیمه و کابوس مرگ بزرگترین بحران زندگی آنان است. نمونه زیر یکی از هزاران مورد است. دستها متورم شده، رنگ خون از زیر پوست بیرون زده و نگرانی در وجودش رخنه کرده. کولاک کوهستانهای مریوان دستهایش را از کار انداخته. 30 کیلو بار روی دوشش بود که دیشب در کولاک ماند و دستهایش را به این روز انداخت. روزگار کولبران زیادی مثل احمد در سفیدی برف سیاه می شود. حالا آسیب دیدگی دستهایش به خاطر سرمازدگی در کوهستان باعث لااقل چند ماه بیکاری و 4-5 ماه عذاب خواهد بود. 26% از جمعیت کشور روستایی است. معاون امور دهیاری های سازمان شهرداری های رژیم. در حال حاضر جمعیت روستایی کشور 20 میلیون نفر و 760 هزار نفر معادل 26% جمعیت کشور است. به دلیل نابودی تولید روستایی در نظام آخوندی، مهاجرت‌های بزرگی به سمت شهرها صورت گرفته و جمعیت روستایی ایران که در ابتدای انقلاب ضد سلطنتی حدود 65% بود، اکنون 40% کاهش پیدا کرده است. بحران کمبود آب در صدر لیست 100 چالش اساسی کشور. رئیس اتاق بازرگانی رژیم: اکنون نیازمند فکری اساسی برای حل بحران آب و یافتن راه کاری مناسب برای غلبه درست بر مشکلات ناشی از آن هستیم، چرا که بر اساس گزارش تهیه شده درباره 100 چالش اساسی کشور، بحران کمبود آب یکی از مهمترین این چالش هاست. نگرانی رژیم از بحران‌های اجتماعی. یک کارگزار رژیم از باند خامنه‌ای: چالش مهم دیگر کشور چالش‌های فرهنگی و اجتماعی است که امروز با عنوان آسیب‌های اجتماعی از آن نام برده می‌شود، که مهمترین آنها آمار فزاینده طلاق، از هم پاشی خانواده‌ها، شکاف بین نسلی، گسست اجتماعی بین مردم، گسست بین مردم و مسئولان، کاهش سرمایه اجتماعی و اعتماد مردم به نظام و حاکمیت است. امروز در کشور حدود 15 میلیون پرونده قضایی، 3 میلیون معتاد و 3 میلیون زن سرپرست خانوار وجود دارد که نشانه‌هایی از بحران اجتماعی است. نرخ تورم کالاهای وارداتی 121% رشد داشته. مرکز آمار رژیم اعلام کرد نرخ تورم کالاهای وارداتی در پاییز امسال نسبت به مدت مشابه پارسال تورم نقطه به نقطه 121.6% و تغییرات 4 فصل منتهی به زمستان در مقایسه با مدت مشابه پارسال 60.3% رشد داشته است. نرخ سود بانکی بالا در ایران نابود کننده واحدهای تولیدی. معاون خانه صنعت، معدن و تجارت رژیم: واحدهای تولیدی در ایران 10 برابر دنیا سود بانکی پرداخت می‌کنند. واحدهای تولیدی با مشکلات فراوانی در بحث تامین مواد اولیه، منسوخ بودن خطوط تولید، مشکلات تامین اجتماعی و غیره مواجه هستند. این کارگزار رژیم به غارتگری بانک‌های رژیم اعتراف کرد و گفت اینکه بانک‌ها در این شرایط حساس پا بر گلوی تولیدکنندگان بگذارند درست نیست. ابر تورم در چشم انداز است. یک رسانه حکومتی: عملکرد دولت در استقراض از بانک مرکزی نرخ دلار را بالا خواهد برد و موجبات افزایش نرخ تورم خواهد شد. صندوق بین المللی پول در این شرایط فعلی نرخ تورم را بیش از 55% و مرکز آمار ایران این نرخ را 38.5% اعلام می کند. به هر حال آنچه پیش بینی کرده بودیم، یعنی ابر تورم که معمولاً به تورم‌های بالای 50% گفته می‌شود، در حال ظهور است و نشانه‌هایش را در قیمت‌های کالاهای اساسی مانند گوشت، مرغ، برنج و سایر اقلام اساسی می‌توان به وضوح مشاهده کرد.
به روزهای پایانی سال نزدیک شدیم و چند روز دیگه به تحویل سال میرسیم و از حال و هوای عید در بازارهای شهر خبری نیست. فرو رفتن ساعت به ساعت قیمتها و صفهای طویل برای گرفتن گوشت یخ زده رمقی برای مردم باقی نذاشته تا در این شب عیدی به جشن و شادی بپردازن. بله دوستان، امسال شب عید مردم بیشتر از هر سال طعم نداری رو حس کردن. در رژیمی که معروف به اختلاس‌های میلیاردیه از طرف باندهای حکومتی دیگه بیش از این چه انتظاری میره؟ و اصلا در فرهنگ آخوندی جشن و شادی و نونواری در عید جایی نداره. همکارانم گزارشی از وضعیت گرانی اجناس و کسادی بازار تهیه کردن که توجهتون رو به اون جلب میکنم. چهارشنبه 15 اسفند پاسدار جعفری سرکرده سپاه ضد مردمی در شیراز با وقاحت مدعی شد نیمی از جمعیت ایران قبل از پیروزی انقلاب زیر خط فقر قرار داشتند و درصد مردمی که زیر خط فقر بودند 46% بود، ولی امروز به 10% رسیده و این نشان از کاهش 36% جمعیت زیر خط فقر می باشد. در حالی که چپاولگری رژیم آخوندی از غارتگری های دربار شاه پیشی گرفته و همکنون خط فقر در تهران به 6 میلیون تومان رسید و به گفته رئیس کمیته موسوم به امداد خمینی 40 میلیون نفر زیر خط فقر قرار دارند، ظاهرا این سرکرده بی سواد سپاه به معلم ریاضی نیاز دارد. ما اومدیم تا در حضور مردم باشیم تا یک سری از سوال‌ها و درخواست‌ها و پیشنهادها و نظراتشون رو بشنویم. بریم تا بشنویم. بازار که اصلا خبری نیست، هیچ. بازار خبری نیست. ما سو میایم اینجا میشینیم، غروب میریم خونه. بدهکاران هستیم، خیلی بدهکاریم. بازار همه چی گرانه. دارو گرانه، وسیله گرانه. از به خدمت شما یه خونه داریم اونجا. اصلا نه تاش معلوم نه سرش معلوم، وضعیتش خرابه. از سرمایه نداریم، هیچی نداریم. اصلا کلا هیچی نداریم. هوا آسمان یه ستاره نداریم. آیا خودشون میتونن با این 1400 در با کرای خونه با یه اولاد و فلان با تمامی در سر بگذرونن یا نه؟ وضعیتش خیلی خرابه. 2 کیلو 110 تومن شده. مردم توان خرید رو ندارن. سیب زمینی پیاز کیلو 8 تومن شده. یه کارگری که روز 30 تومن کارداری میکنه نمیتونه هزینه خانواده خودش رو تحمل بکنه. ما مثلا هیچ گونه کنترلی روی نرخا نمیبینیم. بعد وعده هایی که به ما دادن، نه به من، امثال مثل ما دادن، هیچ چیز عملی نشد. دو بگه اقتصاد مملکت کلا فلجه. من کاتب که صبح میام اینجا به امید اینکه روزی حلال ببرم، صبح تا غروب هم میسم نگم فروش من با هزینه ای که درآمدی که دارم نمیخونه. کرای خونه الان 2 ماه ندادم. ما الان 1 سال اصلا گوشت نیور نکردم، مرغ نیور نکردم، هیچ چیز نیور نکردم. خدایی مشکلات زیاده، بررسی نمی کنن، هیچ کدوم بررسی نمی کنن. سرمایه نداریم، پول نداریم، هیچی نداریم. گرانی بیداد می کند و فروشندگان می گویند در طول سال چشم انتظار فروش شب عید هستند، ولی امسال مردم خرید چندانی از بازار شب عید هم ندارند. خود یه مغازه بازاری در طول سال چشم انتظار همین شب عید. خب ولی متاسفانه الان شب عید امسال شب عید نیستش. یعنی هیچ کی هیچی قدرت خرید مردم نداره. هیچ چی، یعنی بازار صفر. اصلا امسال واقعا رکورد زده بازار. فکر می‌کنم خیلی حساب کتابی تو مملکت نیست. سایت تابناک رژیم در گزارشی می نویسد از بازار بیرون آمدم و وارد خیابانهای اطراف شدم. از چند نفری در مورد وضعیت خریدشان سوال کردم. خانومی می گفت با اشتیاق برای خرید به بازار آمدم، ولی با غم برمی گردم. وقتی نتوانی چیزی برای فرزندانت بخری، غم سراسر وجودت را می گیرد. گرانی بیداد می کند و توان خرید را از برخی اقشار گرفته است. همسرم 3 ماه است که بیکار شده و نمیدانم چگونه باید امور زندگی را بگذرانم.
کارخونه ها یکی پس از دیگری از گردونه تولید خارج میشن. یکی از عوامل این ورشکستگی و تعطیلی کارخونه ها واگذاری کارخونه ها به بخش های خصوصیه. فروش کارخونه ها به اسم خصوصی سازی یکی از تبهکاری های رژیم آخوندیه که جز تعطیلی و ورشکستگی کارخونه ها و بیکاری هزاران نفر از کارگران بازتولیدی نداشته. همکارانم گزارشی از پیامدهای فاجعه بار خصوصی سازی تهیه کردن که به دیدن اون میریم. خصوصی سازی در رژیم آخوندی پدیده است که مشابهش در دنیا نمونه ندارد، چرا که اموال دولتی با ثمن بخس به ایادی رژیم منتقل می شود. آش این غارتگری ها و ویژه خواری ها آنقدر شور شده که معاون پیشین وزارت خارجه رژیم هم مجبور شد به گوشه ای از آن اعتراف کند. همین خصوصی سازی که این آقایون کردن فاجعه ای بوده که تو تاریخ اقتصادی ایران و تاریخ صنعتی ایران به وجود آورده. و اگر من در ایران حاکم باشم تمام این خصوصی سازی رو مجددا مورد بازرسی و بازپرسی جدی قرار میدم. شاید توشم ده ها خصوصی سازی درست انجام شده باشه، اما این یک کسی که قدرت داشته باشه بتونه برای خودش این امکانات رو بگیره، این نه تنها باید محکوم شه، اگر دستش قطع بشه. اینی که کسی در فلان وزارتخونه نشسته باشه و میلیون ها دلار، میلیون ها میلیارد ها تومان بتونه امکانات رو در اختیار خودش قرار بده، این نه تنها فاجعه است، این یعنی پایان انقلاب. بخش خصوصی در ایران در حقیقت همان اقلیت 4% است که در دایره مافیایی قدرت گرداگرد علی خامنه ای جمع شدند. مافیایی که شامل سپاه پاسداران، بیت رهبری، ستاد اجرایی فرمان خمینی، آستان قدس رضوی، بنیاد مستضعفان و جانبازان، نهادهای نظامی و انتظامی و قرارگاه سازندگی خاتم الانبیا و ده‌ها بنگاه چپاولگر دیگر هستند. عضو هیئت رئیسه مجلس ارتجاء به گوشه‌ای از چپاول سردمداران حکومتی به قیمت بیکاری کارگران و انهدام تولید و صنعت اعتراف کرد. با آقای قربان علی که فرخزاد که ماشین سازی تبریز رو گرفت، ایشون در همین مرحله بحث موضوع ارز با اون آقای آمری که الان دادگاهشون داره برگزار میشه که من اولین نفر بودم که موضوع توییت کردم. خب این دلاری که گرفته بره به سلسیز کنه قطعات اینا بیاره برده دار بازار آزاد فروخته 420 میلیون دلار. خب این چه اهلیت داشته برای گرفتن یک کارخانه ماشین‌سازی تبریز با این قدمت، با این سوابق و با این کار کرد؟ هر جا خصوصی‌سازی بوده، یا مثلا الکترونیک رشت که خانم بعضی از مسئولین اونجا رو گرفتن، خب اونجا مثلا شما بدون چیکار کرد دستگاه رو از بین بردن، عرضم حضور شما کارگر رو اخراج کردن. حالا خب چرا میگیرن اصلا کارخونه رو اگه میخوان دستگاهش رو نابود کنن؟ خب کارگر رو بندازن میخوان چی کار کنن؟ زمینش رو تقسیم کنن اونجا تو رشت بفروشن آزاد. مهرهای دزد و غارتگر با انواع حیله ها برای پر کردن جیب هایشان کارگران را به خاک سیاه می نشانند، صنعت را منهدم می کنند. سایت حکومتی پیراسته 3 فروردین 94 در مورد یک نمونه نوشت: کارخانه الکتریک رشت یکی از بزرگترین کارخانه های تولیدی دولتی در رشت با سابقه 50 ساله. این کارخانه 12 هکتاری به بهانه اجرای اصل 44 قانون اساسی با مبلغی در حدود 2 میلیارد تومان به صورت اقساط 13 ماهه به خیرالنساء عسگریان، همسر غلام حسین کرباسچی، فاطمه صدیقیان، همسر عبدالله نوری، گیتا شاهنواز، همسر غلامرضا قبه و سوده جبلی، دختر باجناق کرباسچی فروخته شد که صاحب صدها میلیارد تومان شدند. این اقدام در حالی صورت گرفته است که برآورد اولیه از قیمت فروش کارخانه در زمان واگذاری بین 50 تا 90 میلیارد تومان بوده است. مساحت دقیق زمین فعلی الکتریک رشت 83 هزار متر مربع، متراژ قابل معامله برای فروش 55 هزار متر مربع، قیمت هر متر مربع زمین حدود 5 میلیون تومان و قیمت کل زمین 275 میلیارد تومان می باشد. تولیدم تعطیل شد، کلن کارخونه بسته شد. فکر کنم بزرگترین تولید کننده انواع کلیدهای برقی در ایران بود.
سوداوری هم داشتی کارخونه دیگه، درسته؟ کارخونه خیلی خوبی بود، پرسنل بالایی داشت، بالای 1500 نفر اینجا کار میکردن. این کارخونه الان به چه وضعیتی در اومده؟ یه تصویری از اون کارخونه رو میشه به من بفرمایی؟ که داخل شهر رشت بود، در قلب رشت وجود داشت، همین محدوده پارک شهر دیگه. اونجا کارخونه با خاک یکسانه دیگه، فقط زمینی ازش مونده دیگه، چیزی نمونده. اینا در شماره قبل گزارشی از بحران آب رو دیدید و شاهد بودید که چطور مردم محروم میهنمون بر اثر سیاست‌های غارتگرانه حکومتی در آتش بی‌آبی می‌سوزن. اما اون طرف سکه این غارتگری‌ها بی‌دفاع گذاشتن مردم در مقابل بارندگی‌های اخیره که بر اثر اون هست و نیست مردم به نابودی کشیده شده. وقتی که در صدر اولویت‌های رژیم برنامه موشکی و اتمی و صدور تروریسم و غیره باشه، دیگه جایی برای بنای زیرساخت‌های ضروری برای جلوگیری از جاری شدن سیل در خونه‌ها و مزارع مردم بی‌پناه باقی نمی‌مونه. امروز گزارشی داریم از سیل ویرانگر خوزستان که بر اثر همین سیاست‌های غارتگرانه و بر اثر بی‌دفاع گذاشتن مردم در مقابل بارندگی‌های اخیر، دار و ندار خودشون رو از دست دادن و خسارت جبران ناپذیری به مناطق شهری و زمین‌های کشاورزی وارد اومده. به این گزارش توجه کنید. سلام، خسته نباشید. این روستای آلوافریه و زمین‌های مردمه که الان زیر آب رفته. حاجی رودخونه رو بگیر. این رودخونه است. اینم مناطق این بر که رودخونه است، رودخونه کرخ است. و شکسته شدن سیل من باعث شده که آب وارد مزارع مردم بشه و از این بر مشکلاتی ایجاد بکنه، از جمله این که این جاده ارتباطی رو به صورت کامل مسدود کرده. البته در بسیاری از مناطق خوزستان سیلاب نفت هم جریان پیدا کرد و بر تخریب مناطق کشاورزی و مراتع و آبهای آن شدت بخشید. به گزارش خبرنگار خبرگزاری حکومتی ایلنا، سطح آب رودخانه کرخه از زمان سیل بهمن ماه امسال پایین نیامده و خسارت زمین‌های کشاورزی در حال افزایش است. به گفته کشاورزان منطقه رفیه، بعد از یک ماه از بالا آمدن آب رودخانه کرخه و خسارات فراوان به زمین‌های کشاورزی، رژیم ضد مردمی آخوندی اقدام مؤثری جهت پایین آمدن آب رودخانه انجام ندادند. طبق اظهارات آنان، زمین‌های اطراف رودخانه کرخه از هویزه تا رفیه که به حدود 50 تا 60 کیلومتر می‌رسد و شامل روستاهای بنی نعامه شمالی و جنوبی، نهیرات، رفیه، سوسنگرد، مؤمنیه و روستاهای دیگر است، دچار آسیب زیادی شده است. به گفته یکی از کشاورزان، مناطق مسکونی اطراف کرخه را نیز آب گرفته است و خسارات زمین‌های کشاورزی در حال افزایش است. کشاورزان می‌گویند ما از ابتدای بهمن ماه نگران بالا آمدن آب رودخانه کرخه و از بین رفتن مزارع خود هستیم. خشم مردم در روستاها و شهرهای خوزستان علیه کارگزاران رژیم که در جلوی چشم مردم دست روی دست گذاشته و هیچ کاری برای کمک به مردم نمی‌کردند قابل توجه است. جایی که الان ما سدبندی کردیم حالت هلالی انجام شده، متاسفانه اگر رو همین چه فرق میکنه؟ آمیاد بالا، خاک بالا رو میشوره، دوباره همون آش همون فضه، دوباره همین سدی که الان شکسته مونده کسی روش کار نکرده. ما وقتی یه انحراف زدیم، برای چه انحراف زدیم؟ جلوی آب اولیه رو بگیریم که سر سد اصلی که شکسته که سیلبند باقی هست باید روش کار. به دلیل نبود سیلبندهای مکفی و این هم بر خسارات علیه مردم کرانه‌های کارون و کشت و زرعشان شدت بخشید. مردمی که در فصل خشکی باید درباره کمبود و هدر رفت آب غصه بخورند و در فصل بارندگی از تخریب خاک و سیل شاهد نابودی محصولات کشاورزی خود باشند. آنچه که طی جاری شدن این سیلاب‌های عمدی برای مردم مشخص شد، این بود که خبری از ارگان‌های دزد و غارتگر رژیم آخوندی نبود و مردم با دست خالی کیسه های شن را در سرما پر کرده برای بستن مسیر آب اقدام کردند.
در حالی که مردم ایران تمامی سرمایه و محصولشان به یغما رفته، معاون رئیس جمهور رژیم اسحاق جهانگیری در 9 بهمن امسال از بازسازی مفت مجانی برای سوریه ابراز افتخار می‌کرد و در همان حال رئیس دفتر روحانی محمود واعظی گفت قولی برای پرداخت خسارت سیل در امسال نمی‌دهم. امیدوارم تونسته باشیم در این برنامه تصویری هرچند کوتاه از سیاست‌های خانمانسوز آخوندها رو نشون داده باشیم. به امید ایرانی آباد و آزاد بدون حاکمیت منحوس ولایت فقیه، در اینجا به اتفاق شما برنامه رو به پایان می‌بریم. با امید به پیروزی و سربلندی برای همه مردم به پا خواسته میهنمون، تا دیداری دیگه، خدا یار و نگهدار شما باشه.